با یه سلام موشکافی شده امروز هم خدمت رسیدم تا از حال و احوال مگسی ولی فقیه یه گزارشی خدمتتون عرض کنم. همونطور که مستحضر هستید عنتر دم در آورده ولایت بعد از رد صلاحیت مشای جونش یه مدت به قول جوونا تو سایلنت بود. اما بعد از تا شدن کمر عظما در جریان نمایش انتخابات حالا عنتری هم فرصت رو شکار کرده و یه گریزی به خالی بندی های همیشگیش زده. بنال بینیم. دولت احمدی نژاد پاکترین دولت ایران است. در تاریخ ایران نداشتیم که این همه توهین و اهانت علیه یک دولت انجام شود. اما ما یک کلمه میگوییم و آن این که سینه را برای هر نوع سرنیزه آماده کرده ایم. اوهو بگی منو. بابا عنتری دیگه هر کی قپی پاکی میاد تو یکی غلاف کن که بوی گندت عالمو برداشته. برادر راه بگم محمود و بردار زدم، برادر راه بگم محمود و بردار زدم. اما ظرافت موشکافانه قضیه اینجاست که از یه طرف خرمهره‌های باند خامنه‌ای میگن یکی از دلایل توپوزی خوردن عظما در جریان انتخابات جفتک چارگوشای عنتری بود. بعد از طرف دیگه مموتی میاد از پاکترین دولت و سینه آماده واسه سرنیزه دم میزنه. تازه اینکه چیزی نیست، باقی داستانو گوش کنی. به خدا اگر من خاک پای نوکر رد نهم امام زمان باشم این برایم بالاترین و ابدیترین افتخار است. شما کور خوانده اید. ما یک اربابی داریم که وقتی ارباب ما آمد به اتفاق او میاییم و حال شما را میگیریم، یعنی ضد حال میزنیم. ای جوجه دجال. تا دیروز میگفت چاوز با امام زمان برمیگرده، حالا که خودشم داره سود میشه وعده برگشتن خودش با امام زمان رو هم داره میده. این همه سیدعلی جزع و فزع میکنه که آهای انحرافیون خودتون بی واسطه به امام زمان پیامک نزنید، منم این وسط هستم. باز عنتری سیخشو تو جیگر عظما فرو میکنه و ساز خودشو میزنه. بیا بازم تو بیتم آخسلی چی بابا عنتر من سیخ میکنی توی جیگر من، آخسلی چی بابا عنتر من سیخ میکنی توی جیگر من. خب حالا بریم سراغ یه موضوع دیگه و یه موشکافی دیگه. وقتی سیدعلی دید شادی مردم از پیروزی فوتبال داره تبدیل به تظاهرات ضد حکومتی میشه، یهو جیغش در اومد و بوفالوی پربارش یعنی علم الهدی رو فرستاد تو صحنه تا سم به زمین بکوبه و سوراخ دماغ گشاد کنه که خب یه حرکتی انجام گرفته، پیروزی مال اسلام بوده، پیروزی مال نظام بوده، از یه طرف یه طیف خاصی میان این پیروزی اسلام رو مصادره کنن به اسم خودشون، از یه طرف دیگه یه عده پیدا میشن در یه جشن اسلامی که پیروزی جوانهای مسلمان در پیروزی نظام اسلامی هست، میدان ناهنجاری ها، بی افتی ها، لاابالی ها و بی پروایی های فحشا و مفاسد خودشون قرار بدن. خب این واقعا دردآوره. بابا اسلام پیروز شد، در مسئله صعود به جام جهانی نظام پیروز شد، شما تو خیابان ها میاید این پیروزی اسلام رو مصادره میکنید با حرکت های ناهنجار، با بی‌عفتی ها، با لاابالیگری ها و توی میدان وارد میشید.
متاسفانه نهادهای مسئول و دستگاه‌های مسئول هم بی‌تفاوت تماشاچی می‌کنن. آقا داستان ولی فقیه و بیداری اسلامیشو که یادتون هست نه؟ وقتی تونس و مصر شلوغ شد سید علی به خیال اینکه بوی کباب و شنیده گفت بیداری اسلامیه، اما وقتی به سوریه رسید و دید دارن دیکتاتور داغ میکنن یهو چرتش پاره شد و از خر بیداری اسلامی با کله افتاد پایین و مجبور شد برای خاموش کردن بیداری خودش بره جلو و این همه آبروریزی رو به جون بخره. حالا هم این علم الهدا بامبول فوتبال اسلامی هوا کرده تا تب عظما از این که هست بالاتر نره. بابا زور الکی نزنین، اوضاع خرابتر از این حرفا سید علی. منتها تو خودت نمیدونی به خدا. خیلی باید مراقب باشیم، هممون خیلی باید مراقب باشیم. اگر تو خوابت برد فقط این نیست که ما 1 سال عقب بیفتیم، سقوط هست، سقوط هست، سقوط هست. عظما چون بدجور حالم میدونی خیلی پتالم، هرچی بادم جون عالم کاشته شد تو چش و چالم. عظما جون دلم کبابه مثل نیمرو توی تابه، نمیگی اما میبینم حالتم خیلی خرابه. عظما جون چیزی بگو، حرفی بزن، بگو تو رو به خدا این خماری چیه؟ تو حواست جای دیگه است، تو خودت نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا. عظما جون جون امام حرفی بزن، بگو تو رو به خدا این بلا چیه؟ تو خماری پای منقل، تو خودت نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا. سیاه بودن وضعیت مصیبتی خواهد بود. چیزی بگو، مواظب باشید، حرفی بزن، وگر میره دلم. کف گرگیه مهر کی بود که جونمو گرفت ازم. عظما جون چیزی بگو، حرفی بزن، بگو تو رو به خدا این خماری چیه؟ تو حواست جای دیگه است، تو خودت نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا. عظما جون جون امام حرفی بزن، بگو تو رو به خدا این بلا چیه؟ تو خماری پای منقل، تو خودت نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا، نمیدونی به خدا. سقوط هست، سقوط هست، سقوط هست.